خیلی دوست داشتید بدونید که شرایط زندگی و هزینه ها داخل ترکیه به چه شکلی هست؟ توی این برنامه همه رو براتون توضیح میدم. بریم و برگردیم. خیلی خوش آمدید به کانال خودتون، یعنی کانال نوت فیلم. لایک و سابسکرایب حمایت از کانال مثل همیشه فراموش نشه. خیلی سریع برم سر اصل مطلب. زندگی در ترکیه. همونطور که مخاطب‌هایی که ما همراه هستن میدونن، ما در شهر اسکیشهیر ترکیه زندگی میکنیم. شهر خیلی شلوغی هست، اومدم بگم نیست، هست، ولی شهر دانشجویی هست. یعنی شهر جوون پسندی هست و عامه جمعیتش جوون هستن. پیر توش کمتر هست، مثل خیلی از شهرهایی مثل کوتاهیا یا قونیا که شهرهای مذهبی تر هستن و قشر سالمند توش بیشتره. این شکلی نیستش. اما نسبت به استانبول و یا آنکارا و یا آنتالیا هزینه زندگی پایین‌تر هستش، چون تقریبا یک شهرستان محسوب میشه. حالا اینجا رو داشته باشید، میام راجع به هزینه‌های زندگی در شهری مثل شهر خودمون که شهرستان محسوب میشه و شهرهای بزرگ صحبت میکنم. اما در ابتدا میگم آقا حقوق وزارتکاری که تعیین میشه برای یک کارگر ساده چقدره؟ چون اون دیگه ثابته در سراسر ترکیه دیگه. حقوق وزارت کاری که الان در این تاریخی که دارید ویدیو رو مشاهده میکنید تعیین شده برای یک کارگر ساده به ازای در اصل حالا 8 ساعت کاری میگن که کارهای آزاد اکثرا 10 ساعت هست توی ترکیه، 10 12 و به بالا هستش. 22100 لیر هست که برای صاحب کار تقریبا 26000 لیر در میاد. چرا؟ چون هزینه های بیمه و چیزهای دیگری داره. یعنی 26000 لیر برای صاحب کار در میاد، 22000 لیر یک کارگر دستمزد صافش هست، کفش هست، چیزی که باید باشه. حالا خیلی از هموطنان ما یا خیلی از افراد دیگه هستن که بهشون میگن همون فارینر انگلیسی، بهشون اینجا توی ترکیه میگن یابانجی. اینها خب خیلی هاشون هستن اجازه کار ندارن و توی شرایط مختلف دیگری زندگی میکنن و مجبور هستن که ساعتهای طولانی تری کار کنن برای به دست آوردن همین مبلغ 22000 لیر. نه 8 ساعت بلکه 12 ساعت، 14 ساعت و به بالا. ولی این حقوق تعیین شده توسط دولت ترکیه هستش. گفتم در این تاریخی که میبینید. خب ببین، خیلی خودمونی میخوام بهتون بگم هزینه ها رو. نمیرم تو داستانی که آخ اینجا اینو نوشته فلان. نه، تجربه زندگی شخص خودم در این 8 سالی که داخل ترکیه بودم و همچنان هستم. گفتم این دستمزد برای این تاریخی هستش که دارید ویدیو رو مشاهده میکنید. امکان داره آقا 1 سال دیگه این عوض شه یا پارسال مقداری کمتر بوده باشه. ولی در کل در چند سال گذشته اقتصاد ترکیه خیلی بد و بدتر شده. یعنی من 8 سال پیش که اومدم اینجا خیلی همه چیز ارزون تر بود. اون موقع حقوق وزارتکار 1200 لیر بود ولی زندگی خیلی ساده تر بود نسبت به الانی که 22000 لیره. چرا؟ هزینه کرایه خونه در شهری که ما داخلش سکونت داریم از 12000 لیر شروع میشه تا 28000 لیر. حالا این خونه ها چیه؟ اون خونه هایی که توی ایران زندگی میکنیم نیست. یک شهری مثل اسکیشهیر که شهر دانشجویی هست، اکثر خونه ها کوچیکه. اصلا آقا دانشجویی هم نباشه، اکثر خونه ها کوچیکه اینجا. نگاه به فیلم ها و سریال های ترکی و زرق و برق و اون آب و رنگی که میدن نکنید. یه قشر بسیار محدودی از جامعه تو اون شرایط میتونن زندگی کنن، ولی اکثر خونه ها کوچیکه. بهش میگن 1 در 1، 2 در 1، 3 در 1. یعنی چی مثلا؟ ببین متراژ اینجا نمیگن، خیلی کم پیش میاد بری یه خونه بگن فلان قد متر، میگن 1 در 1. یعنی چی؟ یعنی یه اتاق خواب با یه اتاق خواب دیگه که حالا اون یکی اتاق خوابه میتونه آشپزخونه باشه، میتونه پذیرایی باشه، ما اسمشو میذاریم. 2 در 1 یعنی 2 تا اتاق خواب با یه دونه دیگه که حالا اون یه دونه میتونه آشپزخونه باشه، اون 2 تا میتونه اتاق خواب یا پذیرایی باشه. 3 در 1 به همین روال ادامه داره. هر چقدر تعداد میره بالا خب متراژ به قطع بزرگتر میشه و کرایه خونه میره بالاتر. رقمی که گفتم با توجه به این موضوع هستش، از 12000 لیر تا 27000 لیر در شهری که ما در داخلی زندگی میکنیم. حالا این مبلغ توی شهرهای بزرگتر و شلوغتر و پرجمعیت‌تری و توریستی تری مثل آنتالیا
خود آنکارا و استانبول بسیار بالاتره. یعنی اونجا شما بخواید یه خونه معمولی خیلی خیلی معمولی که تو ایران شاید توی زندگی نمی‌کنید تهیه کنید، باید حداقل 20-25 هزار لیر به بالا تا 40-50 هزار لیر ماهانه هزینه کرایه خونه‌تون رو بدید. آقا میایید میگید که خب کرایه خونه شاید الان گرون باشه. یه داستان دیگه ای هست. قضیه اینه که اینجا اون مبلغ کرایه خونه‌ای که دارم بهتون میگم فقط اون مبلغ نیست. یعنی هزینه‌های زندگی ثابت شامل آب، برق، گاز، اینترنت جدا و بسیار بالاتر هستش. مثلا شما داخل فصل زمستان یک خونه معمولی 2 در 1 که براتون توضیح دادم و اگه داشته باشید باید ماهانه حداقل 1500 تا 2000 لیر و حد اکثر 5 الی 6 هزار لیر فقط هزینه گاز پرداخت کنید. حالا چرا میگم این تولرانس وجود داره؟ خب یه سریا ترجیح میدن سرمایه بیشتری بکشن، درجه گاز و شوفاژ رو خیلی میارن پایین یا اصلا خاموش میکنن، یه سریا نمیبرن بالا. ولی اون گرمایی که توی ایران توی زمستون میکشیدی و اگه بخوای اون شکلی خودتو گرم کنی توی زمستون، بله باید ماهی 4 الی 6 هزار لیر فقط هزینه گاز بدی. هزینه برق چه شکلیه؟ داخل زمستون دوباره هزینه برق بالاتر میره چون پکیج بیشتر کار میکنه و آب داغ بیشتر کار میکنه و از این داستانا. داخل زمستون هزینه برق هم از 1000 لیر شروع میشه تا 3000 لیر. هزینه آب هم به طور معمول زمستون و تابستون میخوام بگم یک سری کارت وجود داره که شما دم در خونتون، دم در ورودی خونتون یک سری دستگاه هست. شما اون کارت رو شارژ میکنید، مثلا 100 لیر 200 لیر شارژ میکنید. هر وقت آب خونه تموم شد میرید میزنید تو دستگاه، آب دوباره شروع میکنه به وصل شدن و اومدن. یعنی چیزی به نام قبض نیست توی ترکیه برای آب خونتون. گاز قبضی هست، برق قبضی هست، اما آب قبضی نیست. به صورت کارت که اون کارت حالا مثلا اسمش اگه بشه گفت اعتباری، هر وقت شارژش تموم شد میرید از دکه‌هایی که در سرتاسر شهر هست اون کارت رو شارژ میکنید، دوباره استفاده میکنید. هر بار که کارت رو شارژ میکنید مثلا 200 لیر 2 بار میتونید استفاده کنید. یه بار دفعه اول که تموم میشه، بعد از که تموم شد یعنی نصف از اون 200 لیر ازتون کم میشه. بعد از که تموم شد دوباره اون کارت رو میزنید، 100 لیر دومیش تموم میشه. یعنی هر کارت رو 2 بار میتونید بذارید به دستگاه بعد از که شارژ کردید. حالا مبلغش فرقی نداره چقدر شارژ کنید. برای گاز و برق هم قبض میاد، اما باید یه پولی بدید به نام دپوزیت. ببین کرایه خونه ها میدونید به چه شکلیه؟ به این شکل هستش که شما مثلا یک خونه ای رو میرید تهیه کنید که مبلغش 20000 لیر کرایه‌اش. شما پول پیش خونه هم 20000 لیر پرداخت میکنید و 20000 لیر به عنوان کرایه اول هم میدید به صاحبخونه و 20000 لیر دوباره میدید به املاکی. یعنی به مبلغ کرایه خونه ای که قراره بدید همونقدر پول پیش خونه رو میدید، همونقدر هم پول املاکی که برای شما اون قرارداد مینویسه و خونه رو پیدا میکنه. یعنی اگر بخواید وارد یک خانه ای بشوید که کرایه کنید و هزینهش 20000 لیر باشه، شما در ابتدا 60000 لیر هزینه میکنید که وارد اون خونه بشید. یعنی کرایه ماه اول، پول دپوزیت یا همون پول پیش و پول املاکی رو میدید. حالا همین دپوزیت راجب برق و گاز هم هستش. شما وقتی میخواید برید یه خونه جدید، سیستم مثل ایران یا مثل خیلی از کشورهای دیگه نیستش که برم راحت زندگی کنم. نه، شما بعد از که قرارداد نوشتید میرید توی اداره به نام اداره نفوس ثبت میکنید، یعنی همون سرشماری خودمون ثبت میکنید که آدرس من در اینجا هست. اون آدرس شما ثبت میشه روی برگه شناسایی و کیملیک شما و هر جا اگه پلیس کیملیک شما رو نگاه کنه استلام بگیره آدرس شما در میاد و باید داخل همون آدرسی که می‌نویسید حضور داشته باشید، وگرنه جریمه داره. مثلا اگه آدرس اشتباه یا به غلط بدید یا اگه تغییر مکان بدید، جابجایی بشید در یک خانه‌ای، از یک خانه به خانه دیگه تغییر مکان بدهید و عوض نکنید نفوستون و آدرسشو، جریمه داره براتون، جریمه‌های خیلی سنگین. پس باید ثبت بشه نفوس. رو اون نفوسه که ثبت شد میرید اداره آب، میگید من کارت میخوام، همون کارتی که گفتم. دپوزیت یا همون پول پیش کارت هزینه‌ای نداره، 50 لیر 100 لیر. اما برای برق و گاز این شکلی نیست. برای گاز حدوداً شهر به شهر عوض میشه 3 الی 4000 لیر پول پیش میدید. برای برق هم 1500 تا 2500 3000 لیر پول پیش میدید. چه اتفاقی میافته؟ شما این پول پیش رو به دولت میدید، مثلا برای گاز رفتید باز کنید 3500 لیر دادید، میدید.
آدرسی که توی نفوس هم ثبت شده رو میدید، میان 2 روز بعد گاز شما رو به نام شما، نه به نام صاحبخونه، به نام شما باز میکنن. بعد که 1 سال بعد، 2 سال بعد، 2 ماه بعد خواستید از اون منزل بلند شید، اون 3500 لیره برمیگرده به حسابتون. در اکثر مواقع هم شما میخواید جابجا شید دیگه. چه اتفاقی میفته؟ شما میخواید جابجا شید برید یه منزل دیگه ای، اون 3500 لیر طی 2 سال با وضع اقتصادی و نرخ بهره و این داستانا شده مثلا 5000 لیر. شما برای خونه جدید ابتدا 5000 لیر پرداخت میکنید به عنوان پول پیش، اون 3500 که داده بودید بعد از 2 هفته برمیگرده به حسابتون. یعنی این داستانا رو داره. خلاصه که جابجایی خونه گرفتن خیلی جدا از هزینه‌ها داستان‌های دیگری دارد، مثل آب، برق، گاز و اینترنت. اینترنت هم که همون شکلی قراردادی پول پیشی میدید و این داستان. حالا هزینه‌ها به چه شکلی؟ آب و برق و گازو که گفتم. اینترنت برای خونه وای فایتون بخواید ماهانه هزینه کنید از 500 لیر تا 1500 لیر میتونید در نظر بگیرید. اینکه این تلورانس رو میذارم براش بستگی به گیگی که استفاده میکنید، نامحدود بودنش و غیره متفاوته. برای خطتون هم به همین شکله، از 400 500 لیر تا 700 800 لیر میتونید روش حساب کنید. 2 نفر آدم باشه میشه 1500 لیر. حالا اینا فقط هزینه‌های ثابت بودا. اگه بخوام برم تو بحث خورد و خوراک، ماهانه 2 نفر آدم معمولی در یک خونه 2 در 1 زندگی معمولی بدون ریخت و پاش و خورد و خوراک بیرون، یعنی همه غذا رو خونه درست کنن، یه چیزی هولوش 6 الی 8 9 هزار لیر هزینه بیسشون هست، یعنی کمترین هزینه خورد و خوراکشون هستش. پس این شد خورد و خوراک، آب، برق، گاز و کرایه خونه و این داستانام که گفتم. شارژ ساختمون هم که جداست، اینجا بهش میگن آیدات، اون هم باید پرداخت کنید. اون هم بستگی داره، بعضی از ساختمونا بهش میگن آبونه آچیک. مثلا اون گازی که بهتون گفتم به صورت سراسری هست، یعنی کل ساختمون از گاز مرکزی استفاده میکنن. خب در این حالت چه اتفاقی میفته؟ شارژی که شما باید پرداخت کنید مثلا به جای اینکه ماهی 50 لیتر 100 لیتر باشه میشه ماهی 3000 لیتر، چون هزینه گازتون داخلشه. از این نوع مورد هم هست، ولی من کلی دارم راجع به صحبت میکنم. اینهایی که گفتم فقط هزینه‌های ثابت بود. حالا شما اگر اینجا وسیله نقلیه داشته باشید که قیمت بنزین بسیار گرون، الان در این تاریخی که دارید میبینید لیتری تقریبا 40 لیر هستش، یعنی لیتری 80 الی 100 هزار تومان میتونم بگم. این تلورانس رو داره به خاطر قیمت ارز و دلار و این داستانا. 80 تا 100 هزار قیمت بنزین است. ماشین ها اکثرا پرمصرف و متاسفانه قیمت خودرو هم بالا هست. یعنی داخل بعضی از کشورها این چیزی که من میدونم و تجربه شده برام، یا قیمت خودرو بالاست یا قیمت سوخت بالاست. ترکیه از اون کشورهایی هستش که هم سوخت خیلی قیمتش بالاست داخلش، هم خودرو. ماشین، یک ماشین معمولی اگر بخواید تهیه بکنید اینجا، بسیار معمولی، از 400 500 هزار لیر شروع میشه. یعنی این 400 500 هزار لیری که میگم ماشین از معمولی پایین‌تر هم هست. ماشین معمولی یه چیز هولوش 1.5 میلیون لیر، یعنی هولوش 3-4 میلیارد شروع میشه به بالا. هزینه‌های سوخت که بالا، هزینه بیمه ماشین هم متاسفانه بسیار بالا هست. یعنی بیمه شخص ثالثی که مجبور هستید توی ترکیه و باید اینو انجام بدید قبل از که حتی سند به نام میزنید، یه چیز هولوش بسته به نوع ماشین و سابقه تصادفی که دارید از 17-18 هزار لیر شروع میشه تا 50 هزار لیر سالیانه، جدا از مالیاتی که دولت بابت ماشین از شما میگیره. یعنی جدا از این بیمه شخص ثالث، هر 6 ماه بار یه مالیاتی هم دولت بابت ماشین از شما میگیره. حالا یه سریا میان بیمه کاسکو میکنن، همون بیمه بدنه خودمون، که اون دیگه هزینه‌اش خیلی بالاتر از این حرف هست. شاید بیاد بگید که برای من مهم نیست، من ماشینمو میتونم تهیه کنم، مشکل وضع مالی ندارم، مشکل سوخت هم ندارم، مالیات هم به دولت میدم، حق دولته. خب همه اینا رو که بذارید کنار، شما اگه شهر به شهر بخواید جابجا شید توی ترکیه، مثلا از شهر ما که اسکیشهیر هست برید استانبول و در استانبول یه چرخ بزنید و برگردید، جدا از هزینه سوخت و استهلاک ماشین و اینها، حداقل یه چیزی هول و هوش 1000 تا 2500 3000 لیر هزینه مالیاتیه که دولت بابت اتوبان‌ها و مالیات پل استانبول و غیره از شما میگیره. پس به صرفش اینه که با اتوبوس حمل و نقل کنی یا یک سری قطارهای سریع و سیر به نام هزلی ترن. هزلی که میگم چون درستش اینه، هیزلی نیست، یه سری تلفظهای ترکی هست. هزلی ترن اگر اینو استفاده کنید یعنی چی؟ یعنی قطار سریع و سیر.
مثلا مسافتی که 6 ساعت به اتوبوس طول میکشه رو بین بعضی از شهرها میتونید با این قطار استفاده کنید. هزینه‌اش تقریبا با اتوبوس یکی است، اما به جای 6 ساعت مسافت فقط طی 2 ساعت میرسید به مقصدتون. پس به صرفه است که این کارو بکنید. جدا از همه اینا، کسایی که مثل ماها سالها اینجا پناهنده بودن اجازه خروج از شهر ندارند و باید اجازه پلیس رو دریافت کنن و با اون کاغذ بتونن برن شهر دیگه. یعنی شهر به شهر هم نمیتونه بچرخی، داستان داره. هزینه ماشین و ثابت و خورد و خوراک و آب برق‌گاز و کرایه خونه رو گفتم. حالا یه سری هم میگن حمل و نقل عمومی چه شکلیه. ببین تاکسی ها اینجا همه جا تاکسی هست. چیزی به نام آژانس در ترکیه وجود نداره. همه جا تاکسی هست. اسنپ و اینها هم نیست. فقط تاکسی هست. و هر جای شهر شما برید روی این تیرای چراغ برق یا روی تیر راهنمایی رانندگی یه دکمه وجود داره. بزنید تاکسی میاد دنبالتون. به محض ورود و نشستن شهر به شهر عوض میشه. الان در شهر ما یه چیز هولوش 40-50 لیر هست. به محض ورود شما سوار تاکسی شی، تاکسی متر روشن میشه 50 لیر. همونجا پیاده شی باید 50 لیر، یعنی 100,000 تومان پرداخت کنی. کیلومتری هم جدا هست که دقیق نمیدونم، اما این شکلی میتونم براتون توضیح بدم. یک مسافت فقط 5 کیلومتری رو اگه توسط تاکسی بخواید جابجا شید، یه چیزی هولوش 400 تا 600 لیر هزینه شما میشه، یعنی 1.5 تا 2 میلیون لیر. یعنی هزینه حمل و نقل هم بالا است. یک سری از وسایل دیگه است مثل تراموای که قبلا داخل این بلاگ بالا راجبش صحبت کردیم با سر. اینها هم برای حمل و نقل داخل شهری هستش که میتونید از اینا استفاده کنید. ایستگاه‌های مختص خودشو داره. هزینه تک سفر جابجاییش الان نفری تقریبا 20 الی 25 لیر هست. اگه کارت دانشجویی داشته باشید کمتر. نمیخواستم ویدیو اینقدر طولانی شه، اما مجبور بودم که اینا رو همه رو براتون توضیح بدم. گفتم با تجربیات خودم چیزی که دارم میبینم این از روی نوشته نیست. این اطلاعاتی هست که داریم زندگیش میکنیم. این نوع از اطلاع دادن خیلی با ارزش‌تر از چیزی که توی نوشته و گوگل و چت جی پی تی وجود داره. واقعیت این چیزی که من به شما میگم. حالا شما اگر فکر مهاجرت هستید به یک زندگی نرمالی که ما توی ایران بهش میگیم نرمال، یعنی خونه 100 الی 150 متری، یک ماشین، کار، یه زندگی نرمال که هممون هم ازش ناراضی هستیم متاسفانه داخل ایران، اینجا بخواید داشته باشید با همون وسایلا، با همون زرق و برق خونه و قاشق و چنگال و چیزهای ریزی که شاید اون داستان چشم و هم چشمی و اینا که همیشه میگم و این کلیشه‌ای شده در ایران وجود داره، اینجا داشته باشید. هزینه زندگیتون برای 3 الی 4 نفر با همون شکلی که ایران زندگی میکنید، همون خورد و خوراک، همون تفریح‌های شمال و برم بیام و این داستانا، نه بیشتر. یه زندگی معمولی، ماهی مثلا یک بار شاید بری شمال، بیای شاید هم نری. این شکلی دارم میگم، یک زندگی بسیار معمولی، هم کارمندی خودمون. اینجا اگه بخوای داشته باشی و 3-4 نفر هم جمعیت خانوار اگه باشه، یه چیزی بالغ بر 80 الی 100 هزار لیر هزینه شما هستش اگه اضافه تر خرج نکنی. یعنی یه چیزی حدود 200 الی 300 میلیون. درآمدتون چقدره؟ ماهی 22,000 لیر. البته این برای کسیه که کف حقوق کار براش در نظر گرفته میشه. برای دکتر، مهندس که یک پروفشن، کسی که یک کاری رو بلده، یک هنر رو داره، بیشتر میشه، اما نهایت برسه به 30 الی 40 هزار لیر. بالاتر از اون نمیره. برای کسی هم که شغل‌های آزاد دارن و مغازه‌دار هستن، مالیات‌های بسیار سنگینی وجود داره. یعنی مالیات ییلlik vergisi سالیانه، aylık vergisi ماهیانه، 3 aylık vergisi مالیات 3 ماهه. جدا از اینا تفکیکات vergisi، یک مالیات دیگه به ازای فاکتوری که میگیری، یک مالیات دیگه به ازای مشتری که میاد. همینجوری مالیات وجود داره. این مالیات‌ها در اکثر کشورهای جهان اول هم وجود داره، اما سطح زندگی متفاوته. ترکیه در واقع مونده این وسط. نه جهان سوم میتونه بگه هستم، نه جهان اول. حتی خودشو نمیتونه جزو اروپا حساب کنه. مونده این روی حالت وسط و متاسفانه سیاست‌هایی که الان داره اعمال میشه توش دقیقاً سیاست‌هایی که سالهای پیش در ایران اعمال شده. همون یکی شدن دین و سیاست و خیلی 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 چیزهایی که میدونیم. حتی اخبار یکسان. مثلا همین داستانی که من چند سال پیش تو ایران شنیدم که داخل شیر مایع وایتکس کردن. یعنی ما میدونیم که یه درصد وایتکس کمی وجود داره، اما تو اون اخبار میگفت که درصدش بیشتر شده، خیلی ها مسموم شدن. حتی همون اخبار هم چند سال پیش توی ترکیه دیدن. یعنی عملا انگار داره الگو میگیره از ایران. متاسفانه 8 سال پیش که ما مهاجرت کردیم اینجا، یک مقدار شرایط بهتر بود.
اما الان واقعا افتضاحه. اون موقع که میگم بهتر بود، باز هم با شرایط زندگی مردم ترکیه که طبقه‌شون از زندگی پایینه، خونه ها کوچیکه، خوشحالی و تفریحشون یه چای و سیگار توی کافه است. چیزی که برای ما نه تفریح حساب میشه نه خوشحالی، هیچ. توقعهای آدم‌ها از زندگی متفاوته. من نمیگم ترکیه خوبه یا بده، من فقط واقعیت‌های اینجا رو برای شما توضیح دادم، قیمت‌ها رو، شرایط رو، تا جایی که در ذهنم بود و تونستم و از توانم برمی اومد. اگر دوست داشتید بیشتر بدونید راجع به این قضايا، حتما برای ما بنویسید، نظراتتون برای ما مهمه. منتظر برنامه‌های جذاب دیگه ما باشید، نقد فیلم و سریال، نقد موسیقی، برنامه ترند عشق ابدی که هست راجبش صحبت میکنیم، ولاگامون با سر، همه جوره باتون هستیم دیگه. چیزی هم نمونده به مهاجرتمون. حتما ویدیو رو به اشتراک بگذارید با دوستانی که دوست دارن در این باره اطلاعات داشته باشن راجع به قیمت هم، تا جایی که بتونیم صحبت میکنیم، همونطور که در ولاگ بالا مشاهده میکنید و در ولاگ های آینده خواهید دید. خیلی مخلصیم. شب و روزتون بخیر. بدرود.